انرژی این رطوبت یا انرژی طحال انرژی هستش که تو بدن ما میتونه نقش خیلی مفیدی رو در سلامت بدن ایفا بکنه. امروز میخوام در این رابطه باهاتون صحبت کنم، پس این ویدیو رو از دست ندید. به نام خدا، سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سلوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با مریدین طحال یا مریدین یین رطوبت باهاتون صحبت کنم. همینطوری که در جریان هستین، توی جلسات قبلی در مورد 3 تا از مریدین های مربوط به یین باهاتون صحبت کردم که بهتون گفتم این مریدین ها همشون پایین رونده هستن، یعنی از سمت بالای بدن به سمت پایین در جریان هستن. این مریدین اولین مریدینی هستش که میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم که برعکسه، یعنی از پایین به سمت بالا حرکت میکنه و اینکه چجوری میتونین اون رو کنترل بکنین و چجوری میتونین مشکلاتی که در این رابطه براتون ایجاد میشه رو برطرف کنین. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشین و این ویدیو رو به هیچ عنوان از دست ندید. همینطوری که توی این شکل میبینین از سمت پایین به سمت بالا اومده، بنابراین ما میگیم که انرژی این رطوبت بالا رونده هست، یعنی از سمت پایین به سمت بالا ادامه پیدا. روند حرکت مریدین این رطوبت رو توی این فیلم میبینین. از روی انگشت شست پا شروع میشه، به این ترتیب به سمت بالا میاد، کل پا رو به این ترتیب طی میکنه و وارد قسمت بالاتنه میشه و چنین که توی این شکل میبینین به سمت بالا میاد تا به زیر بغل میره و این روند رو زیر بغل طی میکنه و به اینجا خاتمه پیدا میکنه. میتونید یک بار دیگه این روند رو ببینین که به چه ترتیبی توی بدن جریان داره. هر مشکلی که توی این قسمت ها شما داشته باشین رو میتونین به انرژی این رطوبت مرتبطش کنین و با کار کردن روی مریدین این رطوبت برطرفش بکنین. اگر توی قسمت کناره های زانوهاتون ورم داشته باشین، توی قسمت مربوط به رانها ورم داشته باشین یا دردی رو توی این قسمت ها احساس کنین، احتمال این وجود داره که مربوط به این رطوبت باشه. نکته خیلی جالبی که میخواستم خدمتتون بگم اینه که معمولاً این رطوبت یا طحال مدیریت قسمت نیمه پایینی بدن رو به عهده داره و در ادامه ویدیو بهتون میگم که منظورم از این حرف چیه. حالا اگر تا اینجای ویدیو رو خوشتون اومده، فراموش نکنین که لایک کنین و کامنت بگذارین و با این کار منو خوشحال کنین و دلگرم کنین به اینکه بتونم ویدیوهای بعدی رو براتون تهیه بکنم و در رابطه با سلوک مطالب جالب و شنیدنی براتون به اشتراک بگذارم. اگر هم تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین، حتما کانال رو سابسکرایب بکنین تا اینکه از طرفداران همیشگی کانال ما باشین. خب حالا میخوام بهتون بگم که چجوری ما میتونیم این مریدین رو روی انگشت ها پیدا بکنیم. همینطوری که قبلا بهتون گفتم، مریدین هایی که قبلا باهاتون صحبت کردم توی انگشت اشاره قرار داره، یعنی مریدین مربوط به ریه، مریدین مربوط به مغز و مریدین مربوط به قلب روی انگشت اشاره قرار داشتن. حالا مریدین مربوط به طحال روی انگشت میانی قرار داره، یعنی اولین مریدینی هستش که روی انگشت میانی دارم در موردش باهاتون صحبت میکنم. توی این قسمت کنار قرار داره. به همین ترتیبی که توی این شکل میبینید با رنگ زرد مشخص شده. چرا؟ به خاطر اینکه انرژی رطوبت رنگ زرده. هر وقت که احساس کردین انرژی رطوبت خیلی زیاد هسته و میخواین کمش بکنین، باید از رنگ سبز استفاده بکنین. چرا؟ چون که رنگ سبز مربوط به انرژی باد هست و انرژی باد هم انرژی مقابل انرژی رطوبت هست و برای کم کردن انرژی طحال لازمه که از رنگ سبز استفاده بکنین تا بتونین مدیریتش رو انجام بدین. حالا چه مسائلی در رابطه با انرژی این رطوبت ما میتونیم توی بدن بدیم؟ اگر که شما دچار چاقی در قسمت پایین تنه هستین به دلیل اینکه طحال روی قسمت نیمه پایین بدن خیلی مدیریت داره، شما میتونین چاقی تو قسمت پایین بدنتون رو مربوط کنین به انرژی طحال یا این رطوبت.
یعنی که چاقی در قسمت باسن و چاقی در قسمت رانها رو میتونین با انرژی این رطوبت بیشتر به قسمت پایین بدن مربوط میشه. به خاطر همین چاقی قسمت پایین بدن هم به انرژی این رطوبت میتونه مرتبط باشه. اگر که شما چاقی در قسمت پایین تنه داری، یعنی در قسمت مربوط به باسن و در رانها چاقی داریم، میتونید با کار کردن روی انرژی این رطوبت اون رو برطرف کنید. یعنی که یکی از کارهایی که لازمه حتما انجام بدین اینه که مریدین طحال رو که بهتون امروز گفتم که کجا قرار داره رو رنگش رو سبز کنید و همچنین باید مریدین کبد رو هم رنگش رو سبز کنین که توی جلسه بعدی من در رابطه با مریدین کبد یا این باد باهاتون صحبت میکنم. یکی دیگه از مسائلی که ما معمولاً به این رطوبت مرتبطش میکنیم افتادگی های مختلف توی بدنه، مثل افتادگی مثانه، افتادگی تخمدان، افتادگی پلک و هر گونه افتادگی که توی بدن وجود داشته باشه رو شما میتونین مرتبطش کنین به انرژی این رطوبت و با درست کردن انرژی این رطوبت در بدن اون مشکل رو برطرف. من بعداً در رابطه با هر کدوم از این موارد ویدیویی حتما تهیه میکنم و در اختیار شما قرار خواهم داد که شما بتونید توسط اون مشکلات رو در بدنتون برطرف کنید. انرژی این رطوبت به انرژی این کبد خیلی مربوط میشه به دلیل اینکه اینا در مقابل همدیگه قرار دارن و شما با کار کردن و ایجاد تناسب بین این دوتا انرژی میتونین مشکلات خیلی زیادی رو توی بدن برطرف بکنی. یکی از مهمترین مسائل در این رابطه مسائل مربوط به روحی روانی هستش. ببینید احساس نگرانی و احساس خشم معمولا از دیدگاه سوجوک در مقابل همدیگه قرار دارن. افرادی که خیلی دچار نگرانی هستن آدم‌هایی هستن که کمتر عصبانی میشن و کمتر دچار خشم هستن. کسانی که دچار نگرانی‌های مزمن هستن و همیشه یه چیزی ناراحتشون میکنه و نگرانشون میکنه و به قول معروف استرس یه موردی رو دارن، افرادی هستن که انرژی رطوبت در بدنشون خیلی زیاد هست. ولی افرادی که خیلی عصبانی هستن، زود عصبانی میشن و خشم خیلی زیادی نسبت به مسائل مختلف دارن، انرژی باد در بدنشون خیلی زیاد. شما میتونین با تنظیم کردن این دوتا انرژی در بدن و همیشه در تعادل نگه داشتنشون این مشکل رو در سیستم روحی روانیشون برطرف بکنید. در رابطه با این ماجرا من قبلا ویدیو تهیه کردم که اگر دوست داشتین میتونین برین اون ویدیو رو تماشا کنید و مسائل مربوط به نگرانی و ارتباطش با تحول رو بدونین که به چه ترتیبی میتونه برطرف بشه. تا جلسه بعدی که میخوام در رابطه با انرژی این باد یا کبد باهاتون صحبت بکنم، تمام شما دوستان عزیز رو به خدای بزرگ میسپرم و براتون شادی و سلامت آرزو مندم. پس تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.